بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که دوستا و بعضی از جوانها که چی میشنی درباره امزی تیک توک که گپ میزنن و آدم میشنوه و واقعا جای بسیار افسوس. ما یک جمله گفته میتونم که جنازه غیرت منی معاشی مدرو برشده منی رودا. ما حیران استم ده زو مادر پدرها، ما حیران استم ده زو بیرارها، یک دختری که دختری قوم، یک پیروکاری که خود شیعه میگره. چطور مایا دمنی تیک توک و آواز خود دبینگ منن و اون به حجاب به پرده و بجایی که بعضیا بایا او را مذمت کنه و یعنی چطور و چی کار میدارم و فالوورش زیاد میشه و لایک زیاد منشره و از او مایا انتیک حرکات انجام میده و ما فقط پیغامی از برای خودیم زو دختروسته که قرار مونه یا بچه قرار مونه بیهوده قرار مونن. قرآن هم میگه که مؤمنین نشانیشی است که ان اللغو معرضون، یعنی از کارای لغو و کارای بیهوده اعراض مونه، یعنی اجتناب مونه، خود دوری مونه. نشانی مؤمنین همی است. مو از یک طرف پیروکار اهل بیت علیهم السلام خیال منی خود خورا و مو پیروکار اهل بیت است. از دیگر طرف ای بیراروی و ای بدبختی را و ای بی‌حیایی را که مو را انداخته چقدر زیاد میشه. لذا پیغام از ما برای خود یزی دخترو هم است که شما درو چی کار منید؟ شما خیال منید که از یک مشهوری قطر کارا کدی که مشهور میشی مردم مگواوا نه ایتر نیه. این بظاهر بسیار زودگذر مشهور میشین شما و بسیار در مدت کم او مشهوریت نمونه. من ممکنه که من امزی خودی تیک توک یک دیگه بایا و او بهتر پرفورمنس نشان بده و خود پروفشنال نشون بده و فالوور زیاد شونه. لذا این یک تمپرری مشهوریت داره. مریضی تو خیال نکن که بسیار تو پرده کوله تو زده شده، نه. و ساعت که تو درو از این کار خود غیرت جنازه غیرت از خود درو بر نمونی، بلکه یک بلوک جوانهای دیگر تو برباد کردی، تباه کردی. یک بلوک نوجوانهای دیگر تباه شده. یک بلوک کارهای دنیوی که اونا میخواید تا بور برسندم جزی مسائل مشغول میشن، مصروف میشن، بیزی میشن و کارهای دنیویش از گیر شکستن مورد. از مسائل اخروی و مسائل آخرتی خود جای خوب بیمانه. ای برای شما ما پیغام میدم خواهرای عزیز، برادرای عزیز، بترسین از روزی که سر شما را منی قبر میله. بترسین از روزی که خداوند متعال شما حساب کتاب میگیره و بترسین از روز که واقعا شما پیر میشین، روی شما قد میشه، روی شما جوریه پیدا مونه و شما کس طرف شما توجه نمیده. خیالی که شما برای همیشه جوان ممنین، خیال ممنین که همیشه برای همیشه شما دهی مستی میتر ممنین، نه، بلکه شما پیر شد نیستین، جوانی از گیر شما رفته نیستین. یک پیغام برای خودی از نایی که قرار مونه. پیغام دیگه برای مادرها، پدرها، خاصا برای اونایی که خوارایش اگر مایه بیدارا. واقعا شما اگر دین دار نیستین، اگر مذهبی اهل بیت زیاد برشی عمل نمونین و طرفش توجه نمونین یا اصلا دغمش نیستین، خب لحاظ قومی رو خو کنین، لحاظ قوم خو کنین، امو ناموسی قوم خو طرفش توجه کنین. یک قوم رو شما تباه و برباد رو پیش بینین. امروز منی معاشیزمو چی ده استرالیا باشه، چی ده منی کویتا باشه، چی ده دیگه شهرها باشه، چی ده دیگه یورپ باشه، مو درو د کدام بدبختی ها مبتلا شده است. عزیزانی من، برادرانی من، پدرها شما هیچ یک قطره غیرت ما بین شما نمانده که دختر شما سری هم یک دفعه است که پودکی دم یک کمره گو موره گو چیز تو من خدایش دانه و ایمانش دانه و امو کارش دانه. یک دفعه ما دم سوشال میدیا درو میده. خب معلوم میشه که درو عام شده است، سری عام. پس استور تو دم یک سر دسترخوان یک جای میشنی که دختر خو کی شرم تو نمایم، شرم محسوس تمونی، یعنی که دختر تو همی همون دختره که دمری سرخانش تی کچنان مخری درو ای منی سوشال میدیا، منی تیک توک و غیره، منی
فیسبوک و غیره درو نمایش من خود خوره و تازه عجیبیه که بعضی زنشوی هم شوی شکسته منی تیک توک اچه خاصه بدبختی رو شروع کردم زنشی و اردویش یک جایی ما یک کار انجام میده. ما خوب واقعا انت را حیران مومنم که مو کجا هستی ده کجای ساده هستی. خداوندی متعال دعا مونم که مو شما را از این چیز از این بلا مو شما را نجات بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.